لوسنا یه شخصی بود که کتاب شطرنج بنوشتش قدیم، مثلا قرن 1400 میلادی، این دور بره ولوش 1400 میلادی. بعد این بابا خیلی پوزیشن های مختلف و اینجور چیزها رو آنالیز کرده بود تو دوران خودش، خیلی شاهکاری بود. و یه پوزیشن شطرنج رو گذاشتم به اسم لوسنا که میبینید همین پوزیشنه که حالا جلوتر بیشتر توضیح میدم در موردش، گذاشتم به اسم لوسنا. ولی خب این لوسنا پوزیشن اصلا توی کتاب شطرنج خود لوسنا نیست. جالبش اینه، حالا بذارید بریم توضیح بدیم پوزیشن چی به چی. شاید مهمترین اند گیم کمی پیش رفته رخ اند گیم همین پوزیشن باشه که میبینید مشهور به پوزیشن لوسنا. چجوری دو طرف نفر یه دون رخ دارن، یه طرف سرباز داره اضافه تر و این سرباز تقریبا به خط پایان رسیده و شاه رقیب دور از این سرباز. یعنی چی؟ میبینید که رخ سفید تو خونه افوانه، راه شاه سیاه و مسدود کرده، شاه سیاه نمیتونه نزدیک بشه به سرباز سفید. سفید همیشه تلاش میکنه به این پوزیشن برسه. وقتی که رخ اند گیم یه سرباز بالا، سیاه تلاش میکنه که چنین جلوی چنین چیزی بگیره. حالا رنگ مهرا ممکنه برعکس بشه و چجوری اینو باید برد، این خیلی مهمه. یه چیزی هست به اسم پول زدن توی لوسنا. اولش که کش میدونی شاهو دورتر میکنه، شاهو دورتر میکنه، شاه میره یه جایی. بعد اینکه شاه سیاه دور میشه، اولین کاری که باید بکنیم اینه که رخ بیاریم رنگ 4، اگه که سیاهید رخ بیاریم رنگ 5، رنگی که قبل از نیمه زمینه. خب درست قبل از نیمه زمین، حالا به زودی میفهمید که چرا این کارو باید بکنید. بعدش حالا سیاه هر حرکتی میکنه، شما شاهو میارید بالا، شاهو میارید بالا، کش میده، باز میارید بالا، کش میده، اینجا باید بچسبید به پیادتون، باز دوباره کش میده. آیا برمیگردید سر جای اولتون، همون جای قبلی؟ اگه برگردید پات میشه، بازید سه بار تکرار پاته. نه، این بار میرید بالا. اینجاست که این اتفاق میبینید افتاده، این اتفاق میفته، رخ میاد پل میزنه و اون سرباز وزیر میشه، کاری نمیتونه بکنه سیاه. چرا حالا رخ آوردیم اینجا؟ چرا مثلا رخو نبردیم، چرا مثلا رخو نبردیم یه خونه اونورتر، چرا خورده بالاتر نبردیم که زودتر برسه؟ ها، مشکل این قضیه اینه که تو این حالت سیاه میتونه به رخ ما حمله کنه با شاهش و دیگه درد سر میشه، ما باید برگردیم سر جامون و وایستیم تا موقعیتش جور بشه. برای همین خیلی مهمه که شما حتما رخ رو بیارین توی رنگ 4، یعنی یه خورده قبل نیمه زمین، که هم بتونه مراقب شاه خودتون باشه و پل بزنه به وقت لزوم، هم توسط شاه حریف هرس نشه، اذیت نشه توسط شاه حریف. و همونطور که دیدین ادامه بازی هم به این صورته که میت پل میزنید و اون سرباز وزیر. این پوزیشن لوسناه و مهمه که شاه سیاه سمت لانگ سایت میگن، سمت دراز قضیه باشه، سمت کوتاه نباشه. حالا موقعیت های دیگر هم میبینیم. ممکنه بگید که خب اگه این پوزیشن لوسنا خب خیلی آرتفیشال، خیلی مصنوعیه، ممکنه که رخ طرف جایی باشه که اصلا نذاره شما بیدمون رنگ 4 که دوست دارین. درسته، تو این شرایط اون شاه شماست که میاد رخش رو ازید میکنه. دوباره تا که معمول کش میدید، شاه میارید بالا بالا بالا. این تا اینجا شبیه قبل بود، بجز این که ما رخمون رو تکون ندادیم. درسته رخمون رو بالا نیاوردیم چون رنگ 4 نمیتونستیم بسیم. حالا سفید کش نمیده، چرا کش نمیده؟ چون اگه کش میداد شما میمدید اینجا و تموم بود. فرض کنید که اگه که بیاد مثلا چنین حرکتی بکنه تریکی، خب شما وزیر کنید کش میده، وزیرتون میگیره، ولی خب شما وزیر نمیکنید، شما رخمون میذارید اینجا و هیچ راهی نداره که سیاه جلوی وزیر شدن پیاده شما رو بگیره. به همین دلیل دوباره کش نداد سیاه تو این صحنه، به جای شاهش آورد بالا. حالا وقت اینه که رختون اینجوری پل بزنه. چجوری؟ رخ میاد بالا و پل میزنه. دوباره همون پل رو دیدیم، حالا با یه خورده تفاوت موقعیتی شاه‌ها، ولی دوباره همون پله و سیاه هر کاری بکنه جواب نمیده دیگه. پیاده وزیر
ممکنه بگید که اولش همون پوزیشن لوسنا نیستش دقیقا، مثلا شاهه یه خونه بالاتره، فرض کنم حرکت باید بکنم مثلا شاهه تو لوسنا اینجا بود درسته، ولی الان شاهه یه خونه بالاتره و میتونه بیاد رخ ما رو هرس کنه. چه کار میکنیم؟ ما کشمونو میدیم شاهش رو دور میکنیم و میایم همون خط رنگ چهارمون که بودیم و این شاهه این دفعه میتونه بیاد هرس کنه، ولی این دفعه اگه بیاد ما میریم پشت سربازمون، پشت سربازمون میریم و هدفم اینه که یواش یواش شاهو میبریم کنار. خب ما حالا اون هر حرکتی بکنیم مهم نیست، ما شاهمونو میبریم کنار و این سرباز وزیر میشه. اون هر حرکتی بکنیم مهم نیست، یعنی مثلا اگه دروخش هم میومدش اینجا ما از این ور میرفتیم. خب اگه که باز میومد اذیت کنه نه میتونستیم بریم چنین جایی و دیگه مجبور رخ بده به پیاده و ما برندیم. در مورد لوسنا گفته بودیم که شاه طرف مقابل، شاه اون موقعی اونی که میخواییم ببریم ازش، باید تو موقعیت توی نیمه دراز زمین باشه. الان ببینید این شاه تو نیمه کوتاه زمینه، شاه سیاه. حالا تفاوتش اینجا مشخص میشه که چرا نیمه کوچکتر زمین، نیمه کوچکتر زمین یعنی توی چارتای اول نه توی پنجتای اول، خب چرا تو نیمه کوچکتر بده؟ اون پوزیشن لوسنه که خلق میکنیم نباید اینجوری باشه، این پوزیشن لوسنه نیست، این اسمش میشه فلانک دیفنس، دفاع از کنارها. چون اینجا همون طرف دمشگی رو کیش کیش و اگه که شاه خیلی دور بشه از پیاده، پیاده رو میزه تمام شد رفت. چرا قبلا این پوزیشن نداشتیم؟ چرا تو مثلا لوسنه بذاریم من لوسنه رو بیارم؟ چرا تو لوسنه این پوزیشن رو نداشتیم؟ چون که این سمت کوتاه‌تر. خب فرض کنیم که من بذارین این هیچی، فرض کنیم که من بیام اینجا، خب بیام اینجا که شروع کنم مثلا کیش کیش دادن، اولا که رخ رو میذاره پشتش، اون پشت پیاده، و حالا من بخوام کیش کیش بدم اینجا فرصت دور شدن داره. خب حتی اگر هم که دور نشه بیاد اینجا، خب دیگه فرصت کیش کیش دادن نداریم، چون که شاه طرف، شاه سفید میتونه نزدیک بشه به رخ، در حالی که تو اون پوزیشن فلانک دیفنسی که داشتیم تو این حالت کیش کیش ها اثرگذارن، چون که شاه نمیتونه با یک حرکت نزدیک بشه به رخ، این کیش دیگه نمیتونه نزدیک تر بشه، شما پیاده رو میزنید. تفاوت اصلی همینه که شما اگه رختون از طرف قسمت کوتاه صفحه شروع کنه کش کش دادن، شاه طرف مقابل میرسه، ولی از قسمت بلند شروع کنه کش کش دادن، شاه نمیتونه برسه بدون که پیادش از دست بده. برای همین مهمه که کجا لوسنه رو ایجاد میکنید، کجا باشه موقعیت شاه طرف مقابل. دیگه هم این که اگه که شاه طرف مقابل سمت بلند قضیه بود، این رخ کش کش ها رو نداشتیم، چون که شاهمون میرفت پشت شاهش مثلا قایم میشد. خب یا این که شاهمون میرفتش سمت کوتاه قضیه. خب الان شاه نمیتونه سمت کوتاه برد بره، سمت کوچکتر برد بره، شاه ما مسدود، سمت کوچکتر برد نمیتونه بره چون که شاه طرف مقابل هست. یکی دیگه از پوزیشن های خیلی مهم نسبت ادوانس رخ انگیم پوزیشن فیلیدور هستش. فیلیدور چنین حالتی داره که فیلیدور بیشتر بحث دفاعه، چنین حالتی داره که شما سیاهی تالات باز دوباره طبق مثل لوسنا و یه سرباز جلو سفید، خب و اینجا شما خواهد جلو وزیر کردن سرباز رو بگیرید و نکته دیگه شما اینه که سرباز هنوز خط 6 رو رد نکرده و رخ شما هم جای خوبی. اینجا کاری که باید بکنین ردیف 6 رو رد نکرده، شما رخ میذارید تو ردیف 6، تو خط 6، بعد دیگه کاری نمیتونه بکنه. چرا کاری نمیتونه بکنه؟ ایده اینه که اگه که هر لحظه پیاده شو برونه جلو، شما رخ رو میبرید عقب، شروع میکنید کیش کیش دادن. اگه که پیاده شو نبره جلو، خب
که نوع رو خود تو همین خط شیش این ور مار میکنه، چپ و راست میکنه. مثلا پیاده رو اینجا میاره جلو، شما رو رخ میارید عقب، شروع میکنید که شیش دادن. این شاه نمیتونه از کیش های رخ در امون باشه. تا دو در یا کیش میدین، یا اینکه شاهشو انقدر دور میکنه از پیاده که رختون میتونه به پیادهش حمله کنه. این یه نمونه دیگه پوزیشن فیلیدور هستش که شما میرید رنگ شیشو میگیرید. و این یک اصل مهمی اینجا نشون میده. تو پوزیشن قبلی که نشون دادم شاه خودش جای خوبی بود. کاری که باید بکنید اینه که شاه سیاه رو، شاه خودتون رو بذارید روبروی سرباز طرف مقابل. همیشه کلا این اصل کلیه توی اند گیم ها که اگه که موقعیت حرکت شاه، شاه باید سعی کنه که روبروی سرباز وایسه. یه اصل کلی، حالا تو شرایط خاص این ممکن درست نباشه، ولی 90% مواقع این درست. حالا این اگه کشکش کنه اتفاقی نمیفته، اگه کشکش هم نکنه که شما همون خط شیشتون میمونید. هر وقت هم که پیاده رو روند شما میرید عقب و شروع میکنید کشکش کرد و هیچ کاری نمیتونه کنه سفید. اگر هم که خیلی نزدیک بشه که گفتیم، به رخ تو خیلی نزدیک بشه، خیلی دور بشه از پیادهش، حمله میکنید به پیادهش، دیگه هیچ کاری نداره. بعد این شما پیاده رو میگیرید و بازی مساوی. خب ممکنه بگید توی این فیلد دور پوزیشن چه کاری اگه قرار کشکش بدیم؟ رخه که حسابی دوره دیگه، از اولش کشکش بدیم دیگه. تفاوتش با رفتن سرباز به رنگ شیش اینه که شما الان اینجا کش بدیم خوبه، خب ولی اگه که بیاید مثلا بذاری من برم یه پوزیشن این داره خوبه میس پلیس، اگه بیاید به جن که اونجا کش بدید، بیاید مثلا اینجا کش بدید، اولین کاری که میکنه شاهش میره پشت سرباز قایم میشه. بعد دیگه شما نمیتونید اون شاهتون تکون بدید، باید با رختون بازی کنید. خب مثلا اگه شاه تکون بدید میخواد ببینید چی میشه، اینه که یکیش میده اینجا تقریبا ماتید دیگه، درسته رخ باید برگرده جلوش، تعویض تمام، پیاده رو رونده میشه وزیر میشه. پس کاری که میکنید اینه که با رخ مجبورید بازی کنید، شاه نمیتونید تکون بدید اصلا. با رخ مجبورید بازی کنید، اون مجبورتون میکنه شاه تکون بدید. در نهایت شاه که بالا بیا، شاهش رو شروع میکنه روندن و پوزیشن لوزن ایجاد کرده. توجه کنید اینجا دیگه نمیتونید کشکش کنید چون که لانگ سایت نیست. روخ لانگ سایت نیست که کشکش کنه. لوزن های خوب داره ایجاد میشه برای سفید. خب پس روخ مجبور همین ته بمونه و در واقع ما پوزیشن لوزن ها رو اینجوری ایجاد میکنیم با سفید. و اینجا هم که اول شاه ها دور میکنیم، خب چون دور نکنیم یه خورده میشه اومده، چون الان شاه من حرکتی نداره، شاه سفید حرکتی نداره، خب باید یه کاری کنم که شاه سفید بتونه حرکت کنه. دورش میکنم، اول شاه میاد این سمت، دوباره این طرف بیاد. یه تمرین ساده است برای شما که میاد اینجا و وزیر میکنید پیاده رو، راهی نداره جلوش گرفته بشه، شاه خودتون پل زده. پس شاه سیاه میاد این سمت و دیگه پوزیشن لوسنا رو داریم و اینجوری بازی تموم میشه. توجه کنید و یادتون باشه که این رفتن سرباز به رنگ شیش و بودن شاه تو مقابل سرباز که اجازه نداره، یا تقریبا حدود روبروی سرباز که اجازه نده شاه طرف پشت سرباز قایم شه، خیلی چیز مهمیه تو پوزیشن فلیتو. امیدوارم چیز یاد گرفتید.